چرا نوجوانمون دیگه مثل قبل به حرفای ما خوب گوش نمیده؟ انگار ما رو نمیشنوه، ساز مخالفت میزنه. بچه خوب و گوش و حرف کنه دیروز شده یه نوجوان نافرمان. من تو این ویدیو میخوام بگم با یک نگاه علمی که برای مغز و روان یک نوجوان چه اتفاقی میفته که دیگه خیلی به حرفای ما گوش نمیده و یه تنش‌های ما با هم دیگه داریم. در انتهای ویدیو هم مثل همیشه راهکار داره. سلام، من ناهیده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما امروز میخوایم راجع به نوجوانا با هم صحبت بکنیم. موضوعی که تقریبا همه ما والدین باهاش درگیر هستیم. یعنی دیگه مثل قبل بچه‌ها به حرفای ما توجه نمی‌کنن. واقعا انگار ما رو نمیشنون. ایگنورمون میکنن و مثل قبل قرار نیست با هم بشینیم گفتگو بکنیم و یا اینکه به حرفای ما توجه قبل رو ندارن. من میخوام دلایلش رو ابتدا بررسی بکنیم با هم، ببینیم چرا این اتفاق میفته و در انتها هم خدمتتون راهکار بگم. اولین و مهمترین علتی که باعث میشه بچه‌ها دیگه حرفای ما رو مثل قبل نشنون و توجه نکنن بهش اینه که خودشون دچار تغییرات شدید مغزی شدن. یعنی یک قسمت مغز به اسم پریفرونتال و یک قسمت مغز به اسم آمیگدال. این دو قسمت در تنشن انگار با هم، چون یکیشون خیلی کامل شده و خیلی اکتیوه و داره یکسره سیگنال های هیجانی و رویکردهای احساسی به اون بچه میده و یکیشون در حال تکمیل شدنه و قراره تا 22 سالگی تکمیل بشه که اینجا اتفاقا مسئول تصمیم گیری های منطقی، برنامه ریزی، آینده نگری، نگاه منطقی به دنیا هستش. خب حالا شما فکر کنید چقدر فشار روی مغزه که یه قسمت در حال تکمیل شدن و یه قسمت خیلی تکمیله و اتفاقا داره یکسره کار میکنه. چه خروجی خواهد داشت؟ پس لطفاً مهمترین چیزی که میخوام تو این ویدیو بهش توجه بکنید اینه که نوجوان من و شما فقط تغییرات ظاهری نداره، تغییرات شدید درونی، مغزی و هورمونی هم در اون اتفاق داره میفته که اولیش تغییرات مغزی هست که گفتم خدمتتون. دومین اتفاقی که برای نوجوانا میفته اینه که دنبال کشف هویت خودشون هستن. من کی هستم، من چی هستم، چی دوست دارم. به قول اریکسون انگار میخوان یه خود مستقل رو پیدا بکنن، پس دنبال استقلال هستن. خب وقتی که ما دنبال استقلال هستیم یعنی اینکه میخوام دیگه از اون گفته های تو یه قدم جلوتر برم. میخوام گاهی وقتا حرفای تو رو اصلا گوش ندم، توجه نکنم. میخوام از خونه برم بیرون و تجربه کسب بکنم. و این اتفاق زمانی میفته که من و شما با ترس‌ها و نگرانی‌هامون مقابله کنیم و به بچه‌ها اجازه بدیم که این کار رو تا حدی انجام بدن. و اما دلیل سومی که بچه‌ها دیگه به حرفای ما خیلی توجه نمی‌کنن اینه که تقریباً از حدود 11-12 سالگی که دوره پیش نوجوانی هستش، گروه دوستا و گروه همسالا براشون بسیار حائز اهمیت و پررنگ میشه. حتی گاهی وقتا حرفای پدر مادر دوستشون رو که خیلی هم شبیه حرف من و شما هست ولی براشون مهمتره و به اون گوش میدن و اهمیت میدن، ولی به حرف من و شما پدر و مادر کمتر اهمیت میدن. پس به این سه علت اصلی خیلی طبیعیه که نوجوان از حدود 12-13 سالگی تا تقریباً 21-22 سالگی توی این چند سال خیلی به حرفای من و شما گوش نمیده و حتی گاهی وقتا برخوردهای شاید شدید و تندی نسبت به حرفای ما دارن. و حالا بریم سراغ راهکارها. خب ما تا اینجا دونستیم که به این سه علت اصلی این اتفاق میفته. حالا باید چیکار کنیم؟ تنش هایی که ایجاد میشه از این اتفاق چجوری میخوایم مدیریتشون بکنیم؟ این راهکارها مطمئناً به شما کمک میکنه و جلوی تنش ها رو میگیره یا اینکه خونه شما رو خیلی آرومتر نگه میداره. یکی از مهمترین ها و قدم اصلیش اینه که ما این اتفاقهای علمی رو بدونیم و حواسمون باشه که نوجوانی فقط تغییرات فیزیکی نیستش، تغییرات شدید مغزی و هورمونی و درونی هم در بچه ما داره رخ میده. پس وقتی که نسبت به اینها آگاهی داریم، اطلاعات داریم، پذیرش ما میره بالاتر و این فضا رو به بچه‌مون میدیم که این اتفاق بخواد رخ بده. قدم دوم اینه که ما این رفتارها رو یا این به اصطلاح بی‌محلی‌ها رو چی معنی میکنیم؟ آیا بی احترامی و بی محبتی بچه‌مون حساب میشه یا اینکه میخوایم به دلایلی که گفتیم بدونیم که برای یه برهه زمانی هست و تموم میشه
یعنی گذراست. اگر بتونیم معنی که برای ما داره رو تغییرش بدیم به چیزی که امروز توی ویدیو متوجه شدیم، شاید از قبل هم اطلاعاتی داشتید، یعنی یه نگاه علمی بهش داشته باشیم، میتونیم رابطمون رو خوب نگه داریم. یعنی میتونیم با صبوری که اصل اول والد فرزندی هستش رابطه رو حفظ بکنیم، چون حتما قراره بین 20 تا 24-5 سالگی نوجوان ما دوباره به سمت ما بیاد. شاید امروز ما رو کمی ناآگاه یا حتی نادون بدونه، یا فکر کنی که به اندازه اون اطلاعات و آگاهی تو زمینه‌های نداریم که واقعا هم بعضی جاها نداریم، ولی حتما تو سنین 23-4 سالگی در این بازه سنی حدوداً به سمت پدر مادر برمیگردن. ولی خیلی مهمه که اون رابطه رو ما حفظ کرده باشیم. کسی هم که اون رابطه رو حفظ میکنه من و شما هستیم. یعنی مدیریت رابطه پدر و مادر با فرزندشون دست پدر و مادر هست، نه فرزند. پس اگر مراقب رابطه باشیم یک کمی بین ما فاصله میفته و دوباره نوجوان به سمت ما میاد. پس تو اون سن متوجه میشه که پدر مادر من 2 تا 3 تا 5 تا رفتار مثبت هم دارن و در کنار ما قراره که زندگی رو بهتر تجربه بکنیم. کار دیگه ای که حتما کمک میکنه به ما اینه که به بچه‌ها اجازه بدیم تجربه بکنن. گاهی خطرهای کوچولو رو داشته باشن. اجازه آزمون و خطا و استقلال رو به بچه‌ها بدیم. اینقدر بچه‌ها رو نترسونیم یا احساس نکنیم که هرچی ما حرف بزنیم و تجربیاتمون رو به بچه‌ها بگیم اونا قراره موفق‌تر بشن و کمتر خطا بکنن. اجازه بدیم خودشون خطاهای کوچولویی رو داشته باشن بیرون از خونه و با دوستاشون تا هویت مستقلی که قراره ایجاد بشه در بچه‌ها شکل بگیره. و قدم آخر این هستش که ما یک والد آگاه باشیم برای نوجوان. یعنی اینکه صبور باشیم، شنونده خوبی باشیم، کنترل نکنیم، دست از نگرانی هامون برداریم، دست از اضطراب هامون برداریم، بچه‌ها رو کنترل نکنیم، کمتر حرف بزنیم، کمتر نصیحت بکنیم، اجازه اشتباه بدیم. اینا هم که همش توی همه ویدیوها من تکرار کردم. متشکرم از اینکه ویدیو رو با من همراه بودید. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه اگر توی خونه کودک یا نوجوان دارید مطمئنم که به شما کمک میکنه. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.